حتما خیلی تعجب کردی تیتر این فیلم رو دیدی. پایتخت ترکمنستان، اشخاباد، گرونترین شهر جهان. حالا میگید پس شهرهای دیگه چی؟ مثلا توکیو، دبی، نیویورک، مسکو یا حتی تهران خودمون. ولی نه، هیچ اشتباهی در کار نیست. دقیقاً اشخاباده که فقط 30 کیلومتر با مرز ایران فاصله داره. من دلایل محکمی برای ثابت کردن حرفم دارم. فقط قبل اینکه شروع کنم سابس کنید و لایک کنید. اشخاباد، پایتخت ترکمنستان. خود حکومت ترکمنستان ترکیبی از کره شمالی، ونزوئلا و کشورهای ثروتمند عربیه. به طور خلاصه باید گفت که کشور فقیریه که روی سرمایه عظیم گاز خوابیده که توسط دیکتاتور دیوونه‌ای به اسم قربانقلی بردمخامدوف اداره میشه که حتی تردد ماشین سیاه رو ممنوع کرده چون از این رنگ خوشش نمیاد. ویروس کوید رو ممنوع کرده. از رو اسب مسابقه افتاده ولی برنده مسابقه با جایزه 11 میلیون دلاری شده. Лидер Туркмении упал во время скачек в честь национального праздника Дня Ахалтыкинского скакуна. Более того, 55-летний Бердымухамедов выиграл забег. Аладдин завоевал 14 золотых медалей. Новый мировой рекорд. همینطور هم گلف رو اختراع کرده و با دوچرخه باسکتبال بازی میکنه. من خودم اشخاباد رفتم و گفته های یک خانومی رو میخوام بهتون بگم که چقدر بی‌عدالتی اونجا زیاده. یه بار گفتن رانندگی برای خانوما ممنوعه ولی خیلی‌ها از قبل گواهینامه رو داشتن. حتما الان با خودتون میگید پس قانونی چیزی گذاشتن، اعلامیه‌ای گفتن که گواهینامه‌ها رو دوباره جمع کنن. ولی نه، اینطوره نبوده. کافی بود که پلیس ماشینی که با راننده زن رو کنار بزنه و ازش درخواست گواهینامه کنه و دیگه هم نده. تمام، به همین راحتی. نه قانونی نه چیزی، فقط میگرفتن دیگه هم نمیدادن. خود کشورم غرق فقر و بدبختی و فلاکت و بیکاری و سیستم بهداشت فوق‌العاده ضعیفیه. حالا چجوری با این وضعیت اشخاباد شده یکی از گرونترین شهرهای جهان؟ در واقع 10 ها روش وجود داره که میشه ارزش هر نقطه یا شهری رو به دست آورد، ولی روش من ساده ترینشه. شما با درآمدت به تومن تو ایران چقدر میتونیم از خودمون حمایت کنیم؟ و در جواب این سوال این سایت جوابشو میده. این لیست گرونترین شهرها برای یک گردشگر معمولیه یا یک کارگر مهاجره. تو سال 2021 اشخاباد تو رأس همه این شهرها قرار گرفته، ولی برای ساکنین این شهر این به این معنی نیست که میشه پرید توی استخر پر طلا. در واقع برعکسشه. پس چجوری اشخاباد توی وهله اوله؟ ترکمنستان در حال حاضر با یک بحران اقتصادی شدیدی مواجهه که منجر به یک فاجعه انسانی واقعی شده. وقتی ترکمنستان تو سال 1991 استقلال خودش رو به دست گرفت، دارای منابع عظیمی از سوختهای فسیلی بود که قادر بودن اقتصاد کشور رو به رتبه‌های اول دنیا برسونن. اونا 4مین بزرگترین منبع گاز طبیعی توی جهان رو دارن که یعنی 10% کل منابع گاز در جهان. با اینکه جمعیتش فقط 5.5 میلیونه، همین کافی بود که شهروندای ترکمنستان بدون هیچ گونه زحمت کار کردنی حتی یک روز غرق پول باشن. ولی همه چی از اونجا شروع شد که این مرد ساپارموراد نیازوف رئیس جمهور کشور شد که یکی از غیرعادی ترین دیکتاتورهای مستبد و نامتعادل که تا حالا توی آسیای میانه بوده. نیازوف تصمیم گرفت همه درآمدهای گازی خودش رو خرج آرزوهایی بکنه که توی ذهن مریضش تصور میکرده. با اینکه مردم توی فقر بودن، همه پولا خرج این ساختمونای بلند و سفید میشد که وقتی نیازوف از خونش بره سر کار کیف کنه و مهمم نبود کسی توی خونه ها زندگی کنه چون قیمتشون خیلی بالاست، هیچکی نمیتونه بخره، ولی عوضش خیلی قشنگه. تقریبا قشنگ مثل این مجسمه 21 متری که از طلای 24 عیار ساخته شده. حالا ای کاش میگفتی فقط داره پول خرج میکنه.
ایشون نام ژانویه رو به اسم خودشون و آوریل رو به اسم مامانش تغییر داده. سگ رو ممنوع کرده چون از بوی سگ خوشش نمیاد. سیگار رو ممنوع کرده بعد اینکه مجبور شده خودش ترک کنه. حتی گربه خودش رو فرمانده نیروی هوایی کرده. حالا این آخری رو شوخی کردم ولی اگه راستم بود باور می‌کردین. بگذاریم. بزرگترین پروژه نیازوف اشقاباد بود. با اینکه مردم زیر خط فقر بودن ولی بیشتر درآمد گاز رو خرج ساختمان‌های بلند سفید مرمری می‌کرد که واقعاً هم بی‌معنی بود چون هیچ کی توشون زندگی نمی‌کرد. شهرم همینجوری خلوت پرنده پر نمیزنه. تو سال 2014 قیمت گاز شروع به کاهش کرد و مارک‌های بین‌المللی بزرگی مثل آمازون، نایک و لیویز به سادگی خرید پنبه رو از اونجا متوقف کردن. انگیزه‌شون هم این بود که دیگه نمیخوام پول بدن. یعنی غیر مستقیم برده ترکمن‌های ارزون بیشتری به کار بگیرن توی مزارع که این خودشون ضربه محکمی بود به اقتصاد. از اون ورم دولت ترکمنستان واردات رو به ویژه محصولات غذایی رو به شدت کاهش داد که طبیعتاً قیمت اینا رفت بالا. کنارش ارز منات که واحد پول ترکمنستانه شروع کرد به کاهش. ولی نیازوف مرتباً اعلام میکرد که ارزش پول در حال سقوط نیست و برای اینکه حرف خودش رو ثابت کنه یک تصمیم اشتباهی گرفت مثل رئیس جمهور روحانی خودمون که میتونه حتی توسعه یافته ترین اقتصاد جهان رو کامل نابود کنه. نیازوف نرخ رسمی دلار را 3.5 منات به ازای هر دلار تعیین کرد. به عبارت دیگه از این لحظه به بعد نرخ منات به ارزش واقعیش توی بازار جهانی وابسته نبود، فقط وابسته به خیال خود رئیس جمهور بود. بعد مدتی قیمت همه اجناس میرفت بالا ولی نرخ ارز منات همون 3.5 بود و امروز به این منجر شد که همین الان اگه من بخوام از ایران برم ترکمنستان یه دونه بطری شیر بخرم برای من یک رقم وحشتناک 690,000 تومان میشه، به خاطر اینکه بطری شیر اونجا 40 مناته. 40 منات با نرخ رسمی 3.5 میشه 11.5 دلار و 11.5 دلار به قیمت نرخ ارز 60,000 تومانی ما میشه 690,000 تومان فقط برای یک بطری شیر. تعرفه یک ماه اینترنت 186 دلاره که میشه 11,160,000 تومان. یعنی اگه از استارلینک استفاده کنی به صرفه تره. شلوار جینز 112 دلاره که میشه 6,720,000 تومان. با این قیمت‌های وحشتناک حالا حقوق متوسط اونجا چقدره؟ حقوق متوسط اونجا 3,351,000 تومانه. با این پول میشه اونجا 6 بسته سیگار خرید. این در حالیه که اصلا طرف حقوق ماهیانه داشته باشه، چون طبق آمار 60% مردم اصلا بیکارن. حالا با این تفاصیلی که گفتیم اشقاباد اینقدر گرونه و مردم هم اینقدر فقیرن، پس مردم چجوری زندگی میکنن؟ جوابش سادهش هیچ جوره، اونا پول ندارن. اونجا آب و برق و گاز مجانیه و فروشگاه‌های دولتی باز شده که ارزون بتونن مواد غذاییشون رو بخرن. اونا توان اینو ندارن که پول آب و برق و گاز رو بدن. من قبلا یک فیلم در مورد کشور دیکتاتوری کره شمالی ساختم و اینو میخوام بهتون بگم که کیم جون اون هر کاری هم نکنه، اگه واقعا هم دلش بخواد سطح رفاه مردمش رو نمیتونه بیاره بالا، چون منابع طبیعی هیچی نداره. ولی ترکمنستان کشوریه که قشنگ روی پول نشسته و رهبرش قربانقلی هر جوری هم که بخواد تصمیم بگیره میتونه یک روزه کشورش رو فقیر کنه یا پولدار کنه. ولی براش متاسفانه ساختن مجسمه سگش از طلا مهمتر از مردمشه که واقعا هم تو فقرن. این آدم اصلا داره کیف زندگی رو میکنه. اون یه جوری کشور رو اداره میکنه انگار واقعا بازی کامپیوتریه. به هر حال لایک و سابسکرایب یادتون نره. امیدوارم همه کشورها به یک کشورهای دموکراتیک و آزاد برسن. خداحافظ. Я чувствую себя всегда всадником и скачу вперед, и за собой веду народ.